به انتهای رج 7 رسیدیم. بست انتهای رج رو باید بزنیم. برای رج 8 ما باید روی تک تک پایه ها پایه بلند برجسته از پشت بزنیم. به همین خاطر من قلاب رو از پشت وارد گندمی اولین پایه میکنم و نخ رو میگیرم و به عقب کار میبرم. همینجا یک زنجیره میزنم. خب ما باید روی تک تک پایه ها پایه بلند برجسته از پشت بافیم. روی قسمت ادغام 2 تا پایه بافته بودم، پس من اولین پایه رو میگیرم از پشت و یه پایه بلند برجسته از پشت میبافم. دومین پایه‌اش هم میگیرم به همین صورت و روی تک تک این پایه ها پایه بلند برجسته از پشت می بافم. پس کل رج 8 الگوش همینه. تا انتهای رج 8 به همین صورت باید پیش بریم. به انتهای رج 8 رسیدیم. بست انتهای رج رو میزنم. همینجا یک زنجیره میزنم. برای رج 9 ببینید ما روی پایه اولمون باید یک پایه بلند برجسته از رو ببافیم، یک زنجیره و رو همون پایه یک پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافیم. پایه بعدی رو رها میکنیم. روی پایه سوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدی رها، رو پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و مجدد رو همون پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدی رها، رو پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، پایه بعدی رها، پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و یک پایه بلند برجسته از رو. ببینید همین الگو رو ما باید ادامه بدیم. به این صورت میشه. رو اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو با اختلاف یک زنجیره، یک پایه وسط رو رها میکنم. رو پایه بعدی فقط یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه رها میشه. رو دومی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و رو همون یک پایه بلند برجسته از رو، یعنی به فاصله 1 درمیون وی تکی وی به صورت تک و وی. این حالت رو ادامه میدیم. فقط زنجیره هامون بین این 2 تا پایه‌ای هستش که روی تک پایه بافته میشه. همین بافت رو ادامه بدیم تا انتهای رج. رسیدیم به انتهای رج 9. ببینید بست انتهای رج رو به گندمی ابتدای رج میزنم. همینجا یک زنجیره میزنم. برای رج 10 ما باید روی این قسمت 2 تا پایه‌ای که روی یک پایه بافته شده بود و وسطش یک زنجیره داشتیم ذرتی ببافیم. ببینید من دور پایه اول باید 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم. دومین پایه بلند برجسته از رو. توی فضای تک زنجیره 3 تا پایه بلند می بافم. و دور پایه دومش این همون قسمت وی شکله 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم. اینا رو باید ذرتی درست کنم. یعنی گندمیش رو میگیرم اولی رو و تبدیلش میکنم به ذرتی. یه زنجیره میزنم. روی پایه بعدیمون یه پایه دورش رو میگیرم، یه پایه بلند برجسته از رو میبافم و یک زنجیره میزنم. میرسم به فضای وی شکل بعدی. دور پایه اولش 2 تا پایه بلند برجسته از رو،
تو فضای تک زنجیرش 3 پایه بلند برجسته از رو، و دور پایه دومش هم 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم و این تعداد رو ببینید از اولین پایه به ذرتی تبدیل میکنم. 1 زنجیره میزنم و روی تک پایه هم یه پایه بلند برجسته از رو میبافم 1 زنجیره. پس ببینید بافتمون به این شکل میشه. پس تو روی فضاهای وی شکل ما ذرتی درست میکنیم. روی تک پایه‌مون تک پایه برجسته از رو میزنیم، بینشونم تک زنجیره داریم. ببافید تا انتهای رج 10. به انتهای رج 10 رسیدیم. بست انتهای رج رو به صورت پایه متوسط روی گندمی ابتدای رج میزنم. همینجا 1 زنجیره میزنم. ما دوباره اینجا حالت ادغام داریم که توی چند رج قبل اجرا کردیم، به این صورت که این پایه بلندی که انتهای کار داشتم روش یه پایه ادغام، پایه دوبل نیمه میبافم. تو فضای تک زنجیره پایه دوبل نیمه، دور ذرتی پایه دوبل نیمه، تو فضای تک زنجیره پایه دوبل نیمه و دور این پایه بلند هم پایه دوبل نیمه میبافم و با هم ادغام میکنم. پس 2 نخ دور قلاب میندازم، دور پایه بلندم یه پایه دوبل نیمه میبافم، مرحله آخر رو نگه میدارم. 2 نخ تو فضای تک زنجیره پایه دوبل نیمه، دوباره 2 نخ دور ذرتیم پایه دوبل نیمه میبافم. 2 نخ دور قلاب تو فضای تک زنجیره پایه دوبل نیمه میبافم و دور پایه بلند بعدی هم پایه دوبل نیمه میبافم. ببینید 6 نخ دور قلابم هست. این 6 رو با هم یکی میکنم. 5 زنجیره میزنم، میرم برای ادغام بعدی. 2 نخ دور قلاب میندازم. از همین پایه بلندی که آخرین پایه دوبل نیمه رو روش بافتم باید شروع کنم. پس دورش یه پایه دوبل نیمه، تو فضای تک زنجیره یه پایه دوبل نیمه، دور ذرتیم پایه دوبل نیمه میبافم. تو فضای تک زنجیره بین ذرتی و پایه بلندم پایه دوبل نیمه و دور پایه بلند پایه دوبل نیمه میبافم. 6 نخ دور قلاب هستش. هر 6 رو با هم یکی میکنم. 5 زنجیره میزنم. پس ببینید رج 11 به این شکله. تا انتهای رج ببافید و برای بست انتهای رج برمیگرد. به انتهای رج 11 رسیدیم. آخرین پایه ادغام رو بافتم و بست رو میزنم به گندمی پایه ادغام. همینجا 1 زنجیره میزنم. ببینید مثل چند رج قبل که ما گلبرگ بافته بودیم، اینجا باید گلبرگ ببافیم. ببینید ما باید روی، اجازه بدیم من یه توضیح بدم برای شروع رج 12. روی این پایه بلند ادغام اول، پایه بلند در واقع اول ادغام باید 5 پایه بلند نیمه ببافم. من بهتره از این سمت نشون بدم که دیده بشه. ببینید روی این پایه بلند اول باید 5 پایه بلند نیمه ببافم. توی رج پایین تر توی این قسمت ببینید اینجا
3 تا پایه بلند نیمه و توی این قسمت 1 پایه بلند نیمه میبافم و ادغام میکنم. سمت دیگم روی این پایه بلند پایه دوبل آخرم 5 تا پایه بلند ادغام میبافم و گل برگش میکنم. پس من شروع میکنم، به این صورت میگیرم که راحت تر بتونم ببافم. این پایه بلند اولمه، 1 پایه بلند نیمه، 2، 3، 4 و 5. توی پایه پایین ترش 3 تا، 1، 2 و 3. توی پایه پایین ترش هم 1 پایه بلند نیمه میبافم. ترتیب کور کردنم به همون صورت، نخ اول و تکی، بقیه نخ ها رو به صورت جفت کور میکنم. آخرش رو نگه میدارم که با گلبرگ این سمت ادغام کنم. میرم روی پایه آخری، 5 تا باید پایه بلند نیمه ببافم، 3، 4 و 5. به همون صورت اولی رو به صورت تک کور میکنم، بقیه رو به صورت جفت تا زمانی که 3 تا نخ روی قلاب بمونه و با هم به این صورت شد گلبرگمون. ببینید شاید توی فیلم خیلی واضح و خوب نباشه، ولی وقتی که خودتون میبافید خیلی زیباست. بعد میایم روی 5 زنجیره پشت 7 تا پایه بلند میبافم. 2، 3، 4، 5، 6 و 7. مجدد میرسیم به این فضای دور ذرتی که به صورت گلبرگ درش بیاریم. پس به خاطر اینکه فیلم خیلی طولانی نشه من یک بار دیگه نمی بافم، چون خب توی رجای قبلم نمونه‌شو بافته بودیم، حتما دیگه کاملا مسلط هستید. تا انتهای رج 12 ببافید، در بست انتهای رج برمیگردیم. به رج 13 رسیدیم. بست انتهای رج 12 رو میزنم، 1 زنجیره میزنم و روی پایه ادغامم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی 7 تا پایه دیگم هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. ششمین پایه است و 7مین پایه. میرسم به گلبرگم. دور گلبرگ 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و مجدد روی پایه 7 تا پایه دیگه، یعنی توی رج 13 ما فقط باید پایه های بلند برجسته از رو ببافیم. ادامه بدید تا انتهای رج. رسیدیم به انتهای رج 13. بست انتهای رج رو به این صورت میزنم که قلاب رو وارد گندمی میکنم و سر حلقه رو میبرم
به عقب کار، چون که ما باید توی رج 14 پایه بلندای برجسته از پشت ببافیم. خب پس قلاب رو دور پایه بلند اولم میکنم و از پشت نخ میگیرم. روی تمام پایه بلندامون باید پایه بلند برجسته از پشت ببافیم. پس توی رج 14 ما فقط پایه بلند برجسته از پشت میبافیم تا انتهای رج. بر بسته انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 14 رسیدیم. بسته انتهای رج رو میزنم و یک زنجیره میزنم. برای رج 15 باید دور پایه بلند اولم یه پایه بلند برجسته از رو بزنم، 3 تا زنجیره و مجدد دور همون پایه یه پایه بلند برجسته از روی دیگه، فرم وی رو درست میکنیم. 2 تا زنجیره میزنم، 4 تا پایه رو رها میکنم. ببینید من روی این پایه بافتم 1 2 3 4. روی پنجمین پایه یه پایه بلند برجسته از روی ششمی یک پایه بلند برجسته از رو. این پایه رها میشه و رو بعدیش یه پایه بلند برجسته از رو و بعدیش هم همینطور. ببینید به چه صورتیه. یه فرم وی درست کردیم روی پایه، 4 تا پایه رو رها کردیم، 2 تا پایه بعدی رو بلند برجسته از رو میبافیم، یکی اون وسط رو رها میکنیم و 2 تا بعدی رو هم بلند برجسته از رو میبافیم. مجدد 2 تا زنجیره میزنیم و بعد ببینید به این صورت مجدد 4 تا پایه رو رها میکنیم. روی این پایه فرم وی رو باید بسازیم، یعنی یه بلند برجسته از رو میبافم. 4 تا پایه رو رها میکنیم. روی این پایه یه بلند برجسته از رو میبافم، 3 تا زنجیره و روش دوباره یه بلند برجسته از رو. بعد از اینکه حالت وی رو درست کردیم 2 تا زنجیره میزنیم، 4 تا پایه رها میشه. رو پایه بعدیش یه پایه بلند برجسته از رو میبافم، پایه بعدیش هم پایه بلند برجسته از رو، یه پایه رها میشه. روی این پایه برجسته از رو و روی بعدیش هم یه پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو زنجیره میزنم. ببینید مشابه این. باید حالا بازم 1 2 3 4 پایه رو رها کنم. روی این پایه یه پایه بلند برجسته از رو، 3 تا زنجیره میزنم و رو همین پایه بلند برجسته از رو میبافم و فرم وی درست میشه. پس ببینید به این شکله، بافتمون به این شکله. فرم وی 4 تا پایه رها، 4 تا پایه با اختلاف یه پایه رها وسطش میبافیم. دوباره فرم 4 تا پایه رها میکنیم، فرم وی 4 تا پایه و به همین سر. با همین الگو ادامه بدید تا انتهای رج ببافیم.